استان یزد که در گذشته جزو کوره استخر، یکی از 5 کوره استان فارس بوده، بعد از حمله اعراب و ورود اسلام به ایران رفته رفته و در طول زمان به عنوان یکی از سکونتگاه‌های زرتشتیان انتخاب شده. امروزه بسیاری از زرتشتیان ایران در شهرها و روستاهای این استان زندگی می کنند. یکی از این روستاها روستای زرتشتی نشین مزرعه کلانتر 17 کیلومتری جنوب شرقی شهر میبد هست. روستایی که قدمتش به اواخر دوره صفویه برمیگرده. اومدیم خونه آقا شاهرخ و خاله نرگس. بفرما. اینجا اقامتگاه هوم روستای مزرعه کلانتره. بفرمایید، خیلی خوش آمدید. ما مراسمی که داریم، کسی که اولین بار منزل ما میان با آینه و گلاب خوش آمدگویی میکنیم که هم گلاب به عنوان عطر و آینه به معنای روشنایی. ممنون، خیلی ممنون. اینم کامتون شیرین. سلامت باشین. ممنون. مرسی. بزنم به صورت؟ بزن. اینجا به حالت موزه است که ما الان در خدمت شما هستیم. از سفره‌های مراسممون و دکور به حساب. خونتونم 4 سفره از اینجا؟ بله، ما کلا خونه های ما روستای مزرعه کلانتر زرتشتی نشین 4 صفحه است. همشون ورودی بهاره است، اینجا میشه تابستانه، پاییزه، زمستانه. اگه ویدیو شهر بشرویه رو دیده باشید 2 تا ویدیو قبل میشه در مورد خونه های 4 صفحه توضیح دادم که اینجا هم باز میبینید این سبک معماری رو استفاده کردن که همش هم خشت و گله. بله. اینجا سفره هایی که مراسم هامونو داریم، از اینجا به فروردینگان ما کشت و زر میکنیم. مهر و آبان، جشن مهرگان، آبانگان یعنی آخرین برداشت حاصل هاست که ما مردم که رعیتی کردن حاصلاشون رو برداشتن، اونهایی که دارن یک آشی نونی میبندن و میپزن و همه اونایی که تو اهالی هستن دور هم جمع میشن و دارا و ندار در کنار هم شادی میکنن. اینجا مال گواهگیریه. شما میگین عقد، ما میگیم گواهگیری. دولوگ لرک، آبشن، انار داریم با سکه، تخم مرغ داریم، دستمال سبز تو جیب دوماد داریم، نخ و سوزن داریم، قیچی داریم، کلاه سبز داریم، کتاب آسمانی داریم، شال دوش دوماد داریم که هر کدوم اینا یک فلسفه داره. ببینیم کشتی هم داریم. اون انار به معنای اینه که کره زمین رو داره به ما نشون میده که با جمعیت بسیار در این کره زمین زندگی میکنن. پس انار شیرین به عروس و داماد میدیم بخورن برای اینکه فرزندان نیک به جامعه تحویل بدن. تخم مرغ هم زاد و ولد رو نشون میده و هم به جای قربونی جلوی عروس و داماد میشکنن که از چشم و چرا دور باشن. کلاه سبز وقتی که ما در این اوستاخونی نیایش هستیم حتما باید کلاه سر بذاریم برای اینکه اندیشمون یک جا منعکس باشه و هر چیزی هم از بدن جدا میشه ما میگیم پچول، شما میگیم نجسه. پس بنابراین رو کتاب آسمانی هم موی سر نیفته. اینجا میاد برای درگذشتگانه. همینطور که میبینین نون، کماچ و سوروک داریم، سیر سدو داریم، میوه داریم،
اسفند و کندر بوی خوش داریم. سیر صدا گفتیم. سیر صدا ببینید از یه گیاهیه مثل اسفنده، خانواده اسفنده ولی اسفند نیست، ضد عفونی کننده است. سیر خودش ضد عفونی کننده است، سرکه ضد عفونی کننده. پس بنابراین این یه غذای کاملیه برای بدن. الان من میخوام کماچ گل رو درست کنم. زردچوبه میریزم تو روغنم. بعد روغن خمیر رو چونه میگیرم، میگردونمش تو روغن زردچوبه. و مخلفات داریشم تخم گشنیز سیاه‌دونه و گل رنگ. یکی از نونای سنتی است که زرتشتی ها درست میکنن توی خونه هاشون. این هم یکی دیگه از علی آقا مواظبش نره. نونایی که درست میکنن، نون سروک. کامل باید تو روغن سرخ بشه و با شکر یا عسل یا با پشمک میخورن. اینم پخته شده یه نون کماچ گل به این شکل در میاد. جای همتون خالی. اینم خوردیمش، سروک رو جاتون باز خالی. خیلی خوشمزه بود. دیشب قد خسته بودیم تا رفتیم داخل یه شام خوردیم و عمو شارخ و خاله نرگس شام برامون درست کرده بودن، خوردیم و رفتیم خوابیدیم. بریم یه صبحونه بخوریم و بریم یه دوری توی روستا بزنیم. ما امروز با کمک دوستانمون میخوایم که یه خورشت گله همی درست کنیم که ما بهش میگیم خورشت گله همی ولی بهش یتیم چم میگن. سیب زمینی، پیاز، کدو، بادمجون، هرچی که دستمون بیاد توش، حتی فصل خودش کدو، لوبیا سبز، نخود فرنگی، بامیا، حتی اون رو هم بهش اضافه میکنم. بهش زردچوبه اضافه میکنه، ادویه مخلوط، نمک، فلفل سیاه، دارچ. اینم گل رنگه برای که خوش رنگ بشه، هم طعمش هم خوش رنگی است. بهش اضافه بعد یه دفعه اینجور به همش میزنیم که زیر روی مواد بگیره.
داریم با عمو شاهرخ میریم سمت مزرعهشون، یه سری تو مزرعه بزنیم و بعدم بیایم تو بافت، یه دوری بزنیم تو بافت روستا. اینجا بهش میگن ساوات مادر. ببینید چند تا مغازه اینجاست که اینا قبلا رونق داشته استفاده میشده. این تقا برای اینکه بلنده، این شتر که می آوردن اینجا باراندازشون رو به حساب بلندی بوده، بار رو خالی میکردن و کالا به کالا چیزایی که داشتن با هم داد و ستد. این دهنه یکی آبنباره که یک دهنه این ور داره، یه دهنه اون ور. مخزن یکیه، 3 تا بادگیر داره که با هر کدومش باد که میاد آبو در به حساب تلاطم میداده که ثابت نباشه، گنده بشه و مردم روستا استفاده میکرد. این سنگ ریزه ها که الان سنگ فرش اینجا هستش، کلا دهیار قبلی خانم جوانمردی اینجا بودن و تمام کابل از این قسمت به این ور کابل ها رو زیرزمینی کردن و تابلوهای چیز و چراغهای حالت سنتی براش گذاشتن. همینطور که ببینید نوشته گهنبارخانه. این قبلا ورونه که شما میگین جسد، ما به درگذشته میگیم ورونه که می آوردن اینجا میخواستن خاک بکنن، اوستای ورون رو یعنی نماز میت رو اینجا میخوندن. همینطور که میبینین شلغم و چغندر و زردک با گندم و جو کاشته میشه. تابستون ها سیفیجات مثل هندونه، خربوزه و همینطور علف و یونجه که الان اینجا حاصل چغندر و شلغم رو داریم. این پیاز زمستانه که برای عید به دست میاد. همینطور که میبینیم حالا هنوز به اون صورت سر نداره، به قول ما کله نکرده. برای عید دیگه اینا انشالله میشه برداشت کرد. ما 29 تا خانوار اینجا هستیم، هر کدوم هم به حساب جهان دیده هستن. اینا هم که اینجا هستن جوان ها همه تو شهرهای بزرگ دارن زندگی میکنن. برای اینکه اینجا کار نبوده، الان کارخونه کاشی زده، اون موقع که نبوده اینها کوچ کردن به شهرهای بزرگ. حتی استرالیا، آمریکا، تهران، اصفهان، شیراز همینطوری رفتن. الان ما هم که اینجا هستیم، این آب و رعیتی که شما دیدین داریم آخر امورات رو میگذرونیم و خوشبختانه ما اقامتگاه شیرین و فرهاد هم که اینجا هوم داریم برای اینکه اینجا به سبک یونسکو در اومده و جهانگردی میان، گردشگری و خدا رو شکر قبل از کرونا خیلی رونق بسیار بود، ولی الان باز کجدار مریض تشریف میارن و باعث افتخاره که این روستا یه رونقی پیدا میکنه.
این الان اومدن به حساب حفاری کردن، همینطور که میبینی خشتای تو این زمین رو در آوردن، فکر کردن گنجی چیزی اینجا گذاشتن، در صورتی که در بساط نبوده. این آب انبار همینطور که میبینیم رد آب هستش، از اینجا آب پر میشده میرفته تا من اون پایین. الان نمیتونیم بریم، یه مقدار آب بارونی که قبلا اومده پایین رو پر کرده و یه آب لجنی هستش. ولی اگر میشد برم پایین، از پایین که نگاه میکردی اون به حساب هنر معماری اینجا رو خیلی قشنگ نشون میده. قدمت آبانبار اردشیر به دوره قاجاریه برمیگرده. این آبانبار با آب قنات پر می شده و برای مصرف اهالی روستا ازش استفاده می شده. سازه‌ای که اگرچه به ثبت ملی رسیده ولی مورد بیمهری قرار گرفته. اقامتگاهمون هم کنار خونه عمو شاهرخ هست که مال خودشونه دیگه. این در قدیمیه، اینم کلید رومی بهش میگن. میندازی و کلون پشت در رو مینداخته او رو باز میکرد. قفل هم اینجا داشته به این شکل، اینجوری بوده. دندونه ها مال با این قفل باز و بسته میشده. این لباسی که الان دارن تنشون میکنن این لباس سنتیه. ببینید لباس های رنگی شاد انتخاب میشه تو لباس های خانوم ها برای انرژی مثبت، و الان اون لچکی که بستن برای اینکه مکنا که سر میکنن، الان مکنا رو دارن میزون میکنن ولی میاد زیر گلو برمیگرده بالا، یه تا به چپ یه دورم رو راست میاد که این برمیگرده پشت پا از بالا تا پایین پوشش کامل رو داره و سینه از زیر گلو تا ناف پایینتر این پوشش رو با همین مکنا کامل نشون میده. اون لچکی هم برای که سر نخوره این مکنا پایین نیاد میبنده، با سنجاق هم قلف میکنه که تکون نخوره. خیلی این خوشگله قشنگه، خیلی خودت قشنگه که این بهت قشنگ میاد. خیلی خوشگله، اصلا درد نکنه. ممنون. دیدین این لباسو در زمان. نهار امروزمون هم آماده شد. خورشت گله همی، جای همتون خالی. سارا هم با این لباس سنتی بسیار زیبا شده. اینجا همینطور که میبینین در بسته میشه و گرمایشی اینجا با کرسی بوده که کرسی میذاشتن زمستانه و دور هم زیر کرسی و نوری که از بالا پاییز به حساب آخر غروب میافتاده یه گرمایشی هم به اینجا میداده. اینجا اتاقیه که اتاق پاکیزش میگیم، اتاق نیایش، که پدران ما هر خونه زرتشتی یک جایگاه پاکیزه داره که اوستا میخوندن و نیایش میکردن. این قلفیه که پشت در بسته میشه و دیگه باز نمیشد. کلیدون قدیمی، کلیدون قدیمی الان باز کردیم، در باز شد و همینطور که میبینی در همین در چوبی، اینو بهش میگیم در باقی که گل میخای قدیمی و همون حالت خودشو اینجا حفظ کرده. بفرم. این سقف فیلپوشه. فیلپوش به معنای اینکه مثل کلاه فرنگی رفته بالا، 8 تا سقف توی یه سقف از صفر شروع شده، همینطور که این گوشه رو نشون میده اومده تا این زاویه برمیگرده اینجا
مجددا همینطور و 4 گوشه رو آوردن به هم پوشوندن. اینجا با یه منقل گرم میشه و بالا این دریچه رو که برداریم بالا اینجا کوران میشه و همینطور که باد میاد اینجا در تابستان یک حالت خنکی خیلی خوبی رو داره. وسایل قدیمی هم اینجا عمو شاهرخ نگهداری میکنه. یکیش این بود، جالب بود، گفت آوای روستا. خیلی قشنگه. اینجا هم باز مثل بشرویه، اگه یادتون باشه دیشب گفتم قسمت پارچه بافی داشتن که این قسمت بوده، گودی که گوده گوکاری که بوده و پدال بوده، یه چوبم اونجا بوده بازیه، قسمتش هم این بوده، پیکارم این قسمت بوده که این نخای پارچه بافی رو اینجا به هم دیگه وصل میکردن. خیلی جالبه واقعا. بیشتر خونه‌ها در روستا با الگوی 4 صفحه یا 4 ایوان ساخته شده. نکته قابل توجهی که از تصاویر هوایی مشخصه، سقف بیشتر خونه‌ها با کاهگل پوشیده شده و از مصالح جدید برای عایق بندی استفاده نشده. با این کار بافت و نمای سنتی روستا حفظ شده. ببینید اینجا بارانداز آسیاب بوده. آسیاب هم اینجا که از اون سقفش ریخته اینو ساختمونو که اینجا این در آهنیه بغلش در کوچیک اینجا می اومدن آرد و گندم و اینا آسیاب آبی بوده. یعنی قنات که بوده آب می اومده توش و از اینجا استفاده می شده. از اون سر تا اون ته به هم دیگه ربط داره با این ثابات. یعنی هم راه داره، هم سایبون بوده، هم جای استراحتگاه بوده، همه اینا در کنار هم اینجا استفاده میکردن. ببینید کیو مله مونه همه یک برگه داره، برگه 2 تا تحقا داره. ما تحقا از کزاگه بره تو هن مونه ناشته گفشو کشته صحبت شو کرده، هم مونه دیدنی شو کرده، هم جی مو استفاده شو کرده. سولمنده هم مونه ناشته و مو برگه کزاگه. اینجا خونه بوده که 2 تا تقا داره. سالمندان که می اومدن میشستن با هم صحبت میکردن، دید و بازدید میکردن و اینجا خونه مسکونیه. یه چیز جالبی هم که توی روستای مزرعه کلانتر اگر اومدید میبینید اسم کوچه ها هست که همش اسمای ایرانی قدیمیه. مثلا این یکی سیاوشه یا سیاوش که روی کوچه ها گذاشته بودن و هنوزم هست. همونطور که گفتم پنجی که میایم آتش رو بوم میکنیم و آتش و آتشکده میاریم. اینجا یه متصدی داره به حساب یا آقا منوچهری یا یه نفر بزرگتر اینجا وای میسن و آتش ها رو تحویل میگیرن. اینجا که درست زاویه پشت این جایگاه آتشه، اینجا آتش رو آپریگانی رو آتش رو خالی میکنن، آپریگانی رو دست خود میدن، یعنی همون جای آتش که میاریم بهمون تحویل میدن، دوباره میریم
و این فلسفهش اینه که زمانی که آتش نبوده ما از آتشکده آتش گرفتیم و الان داریم بدهی خودمون رو به آتشکده برمیگردیم. اون آتش رو که میاریم یعنی اون آتشی که برده بودیم قدیما که آتش نبوده، پدران ما آتش از اینجا بردن، اینو مجددا ما الان تحویل میدیم. و اینجا آتشکده همینطور که ببینید جایگاه آتش، همون آتشی که گفتم پشت اون ما به حساب تحویل میدادیم و خالی میکردن، این آتش پشتش دریچه است که اینجا نگهبان آتش بهش میگیم هیربد و اون هیربد فقط حق داره به داخل معبد آتش بشه. یعنی جناب آقای منوچهری هم که رئیس انجمن هستن نمیتونن به داخل این برن. چرا؟ چون زمان خوراکدهی آتش به هم نخوره و آتش خاموش نشه. نگهداری آتش زمان داره. 3 زمان رو میان اینجا آتش: صبح زود، ظهر و تنگ غروب. این آتش الان خاموش نیست، داره میسوزه ولی خام میسوزه. چطور؟ آتیشی که روشنه دورشو خاک سرگه میکنن، این به قول خودمون بلخوم داره میسوزه، روز بزرگ نمیشه. متوجه هستید؟ الان همیشه این آتش روشنه و خاموش نشده. باز توی یه روستای سنتی با اون بافت قدیمیش یه همچین خونه ای میزنه تو ذوق. سازه ای رو که میبینید بهش گلیمچه میگن. روی پشت بام خونه ها ساخته میشده تا بتونن از فضای پشت بام برای استراحت شبانه در فصل تابستان استفاده کنن. نمرت نمیدم ها. لبا رو اینطوری میکنن، اونطوری شده ببین دست میکنن میکشن. خب این لب که بیاد اینجا، آفرین. خب زیاد نمیکنن. بعد با چاقو ببین این برای چی؟ برای که هوای داخل این در بره، وقتی به تنور میزنی پف نکنه شکم. هر رایی که بام دستته بگی صرف کن علی بیا برو. نترس برو. الان میندازی برو. سینه تو بده بالا. آما زیرمون موام میسوزه. برو نترس. ها که نور شو. یه قسمت دیگه از یه گوشه زیبای ایران رو اومدیم با هم دیگه دیدیم، با یه فرهنگ دیگه آشنا شدیم. امیدوارم که لذت برده باشید و یه اطلاعات کوچیکی تا اینجا بهتون داده باشیم. ممنون از عمو شاهرخ و خاله نرگس، خیلی لطف کردید، خیلی خیلی لذت بردیم. خیلی ممنون. انشالله که همیشه شاد باشین و دل خودتون باشی و بازم زیارتتون بکنیم. حتما میاد. حتما نفع دیگه. آخر کاری یه با همون زبون فارسی دری یه صحبتی بکنید که دیگه ویدیو رو تمومش کنید. مجیمونه خیلی از شما ممنونه. تشکر کرده زحمت کشید به مازر کلانتر آموزیم و اقامتگاه بونگردی هم و نرگس جان به شما خوش آمده بجیم.
و همیشه تند و درست دل دو خش و باز خش دو دار بیم. همچنین برشون. فکر کنم دیگه مقدارش رو متوجه شدن دیگه. تندرست و دل خوش و دلخوش و آره. خیلی هم عالی. بیشتر نه. ممنونم ازت. انشالله که باز بهتون تندرستی آرزو میکنم و هر جا هستین شاد باشین و مهر و محبت ها بیشتر بشه. امید خدا. ممنون، سلامت باشین. بازم ممنون که تا اینجا با ما همراه بودید. ویدیو قبل رو میذارم بالای صفحه. ویدیو از توس گرفتیم، ویدیو قبلی رفتیم. اون ویدیو رو هم اگر ندیدید حتما ببینید. با لایک و کامنت حمایت کنید ازمون. دمتون گرم. تا ویدیو بعدی. اگه هم استان یزد اومدین حتما حتما خال نرگس هم شارخ اینجا بیاید. حتما بیاید، واقعا عالیه. عالیه اینجا. ممنون و سپاس. تا ویدیو بعدی. خدا نگهدار. خدا نگهدار.